به نام خدا. سلام، زینب حاجی جعفری هستم. با اولین جلسه از آموزش جورجوزی در خدمت شما هستم. اولین چیزی که ما در جورجوزی با اون سر کار داریم پارچه هست و خیلی مهمه که بشناسیم و بدونیم که چه پارچه‌ای رو میتونیم انتخاب کنیم برای اینکه هنر جورجوزی رو روش پیاده کنیم. هر پارچه‌ای که به راحتی یا به سختی بتونیم تار و پود اون رو از همدیگه جدا کنیم، اون پارچه به درد هنر جورجوزی میخوره. ولی یک سری پارچه ها مثل پارچه کرپ، مثل پارچه ژاکارد که اینها اصلا نمیشه تار و پود اونها رو کشید، به درد هنر جورجوزی نمیخوره. خب یه سری پارچه هایی مثل پارچه های گونیباف، مثل پارچه های به اصطلاح لنین، اینها راحت‌تر تار و پودشون کشیده میشه و راحت‌تر میتونیم هنر رو روش پیاده کنیم. ولی یه سری پارچه ها مثل پارچه های کانتدار آهاردار که برای شماره دوزی استفاده میکنیم، به دلیل اون آهاری که داره به راحتی تار و پودش قابل کشیدن نیست و یک مقدار کار رو سخت میکنه. حتی ما روی تیتران هم میتونیم هنر رو پیاده کنیم، ولی باز هم به خاطر سختی که در کشیدن تار و پود داره یه خورده ما رو با مشکل مواجه میکنه. بنابراین ما کلا پارچه هایی که به راحتی یا به سختی بتونیم تار و پود، مهم اینه که بتونیم از یک سمت تار و یا از یک سمت پود پارچه ها رو بکشیم. این پارچه ها قابلیت پیاده سازی هنر جورجوزی رو روی خودشون دارن. یه نکته‌ای که لازمه بدونید، جورجوزی یک کلمه روسی هست که وارد زبان ما شده، در حالی که این هنر در ایران قدیم ما با عنوان تارکشی یا تاردوزی شناخته می شده و مادر بزرگ‌های ما این هنر رو کار می‌کردن و اصلا هنر جدیدی نیست که فکر کنیم خیلی تازه وارد شده توسط کشورهای دیگه. نه، حتی اغلب ماها، مادر بزرگ‌هامون داخل وسایل قدیمیشون قطعاً بخشه هایی رو دارن یا به اصطلاح پارچه های بلندی رو دارن که دو طرفش هنر جورجوزی پیاده شده و حتی یه هنر دیگه‌ای که روی جورجوزی پیاده میشه هنر سفید دوزی هست که روی اونها پیاده میشه و به اصطلاح قطعاً ما این وسایل رو داخل وسایل مادرهامون و مادر بزرگهامون میبینیم. بنابراین بحثی که الان داشتیم در رابطه با پارچه، به این نتیجه رسیدیم که پارچه هایی که به راحتی میشه تار و پودشون رو از هم جدا کرد و تارکشی کرد این پارچه ها رو، به درد هنر جورجوزی میخوره. بعد از اینکه پارچه‌مون رو انتخاب کردیم، اول باید روی یک کاغذ جدایی محاسبه مدل و کاری رو که میخوایم انجام بدیم رو کاغذ محاسبهش کنیم، اندازه ها رو در نظر بگیریم و بعد بیایم روی پارچه پیاده کنیم. شاید بعد از یه مدتی که شما حرفه‌ای شدید در کار، بتونید تو ذهن خودتون یه گوشه پارچه محاسبه رو انجام بدید و شروع به پیاده سازی بکنید. ولی حداقل رو 10-12 تا کار اولتون حتما روی کاغذ جدا محاسبات رو انجام بدید تا پارچه رو حروم نکنید. مثلا اگر ما میخوایم یک جانمازی رو بدوزیم، جانماز به اصطلاح اندازه‌ای که معمول کار میشه 45x45 یا 50x50 هست. خب حالا ما یه پارچه رو ببریم 50x50، بعد بیایم بشینیم بگیم خب میخوایم روش جورجوزی کار کنیم. از این 50x50 وقتی که ما میخوایم هنر رو روش پیاده کنیم، 10 الی 12 سانتی به اصطلاح پارچمون میره و از این 50 دفعه می‌بینید 38x38 به ما به اصطلاح کار نهایی به ما میده. پس بعد از اینکه پارچه رو شناختیم، پارچه رو انتخاب کردیم، میایم و محاسباتمون رو روی کاغذ انجام میدیم. وقتی که به نتیجه نهایی رسیدیم، طرحمون رو انتخاب کردیم و حتی
طراحی کارمون رو کردیم، بعد از اون میایم روی پارچه پیاده میکنیم. داخل پست قبل در رابطه با لوازمی که برای ژوردوزی لازم هست مطلب گذاشتم، تمام وسایل رو توضیح دادم. یه سری وسایل هست که وجودشون لازمه، حتما باید وجود داشته باشن، مثلا مثل خودکار حرارتی وجودش لازمه، حتما باید باشه. ولی چیزی مثل فندک بودنش کار ما رو راحت تر میکنه، مثل بشکاف بودنش کار ما رو راحت تر میکنه، ولی الزامی برای بودنش نیست. لطفاً پست قبل رو دوباره مطالعه کنید. اگر سوالی داشتید در زیر همون پست یا در پیجی که داخل واتساپ تشکیل دادیم سوالات خودتون رو بپرسید تا راهنمایی بشید. موفق و پیروز باشید. به نام خدا. سلام، زینب حاجی جعفری هستم. با اولین جلسه از آموزش ژوردوزی در خدمت شما هستم. اولین چیزی که ما در ژوردوزی با اون سر کار داریم پارچه هست و خیلی مهمه که بشناسیم و بدونیم که چه پارچه‌ای رو میتونیم انتخاب کنیم برای اینکه هنر ژوردوزی رو روش پیاده کنیم. هر پارچه‌ای که به راحتی یا به سختی بتونیم تار و پود اون رو از همدیگه جدا کنیم، اون پارچه به درد هنر ژوردوزی میخوره. ولی یک سری پارچه ها مثل پارچه کرپ، مثل پارچه ژاکارد که اینها اصلا نمیشه تار و پود اونها رو کشید، به درد هنر ژوردوزی نمیخوره. خب یه سری پارچه هایی مثل پارچه های گونیباف، مثل پارچه های به اصطلاح لنین، اینها راحت تر تار و پودشون کشیده میشه و راحت تر میتونیم هنر رو روش پیاده کنیم. ولی یه سری پارچه ها مثل پارچه های کانتدار آهاردار که برای شماره دوزی استفاده میکنیم، به دلیل اون آهاری که داره به راحتی تار و پودش قابل کشیدن نیست و یک مقدار کار رو سخت میکنه. حتی ما روی تیتران هم میتونیم هنر رو پیاده کنیم، ولی باز هم به خاطر سختی که در کشیدن تار و پود داره یه خورده ما رو با مشکل مواجه میکنه. بنابراین ما کلا پارچه هایی که به راحتی یا به سختی بتونیم تار و پود، مهم اینه که بتونیم از یک سمت تار و یا از یک سمت پود پارچه ها رو بکشیم. این پارچه ها قابلیت پیاده سازی هنر ژوردوزی رو روی خودشون دارن. یه نکته ای که لازمه بدونید، ژوردوزی یک کلمه روسی هست که وارد زبان ما شده، در حالی که این هنر در ایران قدیم ما با عنوان تارکشی یا تاردوزی شناخته می شده و مادر بزرگهای ما این هنر رو کار میکردن و اصلا هنر جدیدی نیست که فکر کنیم خیلی تازه وارد شده توسط کشورهای دیگه. نه، حتی اغلب ماها، مادر بزرگهامون داخل وسایل قدیمیشون قطعا بخشه هایی رو دارن یا به اصطلاح پارچه های بلندی رو دارن که دو طرفش هنر ژوردوزی پیاده شده و حتی یه هنر دیگه‌ای که روی ژوردوزی پیاده میشه هنر سفید دوزی هست که روی اونها پیاده میشه و به اصطلاح قطعا ما این وسایل رو داخل وسایل مادرهامون و مادر بزرگهامون میبینیم. بنابراین بحثی که الان داشتیم در رابطه با پارچه، به این نتیجه رسیدیم که پارچه هایی که به راحتی میشه تار و پودشون رو از هم جدا کرد و تارکشی کرد، این پارچه ها رو به درد هنر ژوردوزی میخوره. بعد از اینکه پارچه‌مون رو انتخاب کردیم، اول باید روی یک کاغذ جدایی محاسبه مدل و کاری رو که میخوایم انجام بدیم رو کاغذ محاسبهش کنیم، اندازه ها رو در نظر بگیریم و بعد بیایم روی پارچه
پیاده کنیم. شاید بعد از یه مدتی که شما حرفه‌ای شدید در کار، بتونید تو ذهن خودتون یه گوشه پارچه محاسبه رو انجام بدید و شروع به پیاده سازی بکنید. ولی حداقل رو 10-12 تا کار اولتون حتما روی کاغذ جدا محاسبات رو انجام بدید تا پارچه رو حروم نکنید. مثلا اگر ما میخوایم یک جانمازی رو بدوزیم، جانماز به اصطلاح اندازه‌ای که معمول کار میشه 45x45 یا 50x50 هست. خب حالا ما یه پارچه رو ببریم 50x50، بعد بیایم بشینیم بگیم خب میخوایم روش جوردوزی کار کنیم. از این 50x50 وقتی که ما میخوایم هنر رو روش پیاده کنیم 10 الی 12 سانتی به اصطلاح پارچمون میره و از این 50 دفعه ببینید 38x38 به ما به اصطلاح کار نهایی به ما میده. پس بعد از اینکه پارچه رو شناختیم، پارچه رو انتخاب کردیم، میایم و محاسباتمون رو روی کاغذ انجام میدیم. وقتی که به نتیجه نهایی رسیدیم، طرحمون رو انتخاب کردیم و حتی طراحی کارمون رو کردیم، بعد از اون میایم روی پارچه پیاده میکنیم. داخل پست قبل در رابطه با لوازمی که برای جوردوزی لازم هست مطلب گذاشتم، تمام وسایل رو توضیح دادم. یه سری وسایل هست که وجودشون لازمه، حتما باید وجود داشته باشن، مثلا مثل خودکار حرارتی وجودش لازمه، حتما باید باشه. ولی چیزی مثل فندک بودنش کار ما رو راحت تر میکنه، مثل بشکاف بودنش کار ما رو راحت تر میکنه ولی الزامی برای بودنش نیست. لطفاً پست قبل رو دوباره مطالعه کنید. اگر سوالی داشتید در زیر همون پست یا در پیجی که داخل واتساپ تشکیل دادیم سوالات خودتون رو بپرسید تا راهنمایی بشید. موفق و پیروز باشید.